بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تقدیم میکنم خدمت هر یک شما خوبان. بیننده های عزیز، شما حتما به چهره ای شخص آشنا هستید. نام این شخص شفیع عیار است. شفیع عیار کسی است که در سوشیل میدیا به خصوص در یوتیوب بسیار بیننده های زیاد دارد و بسیار مردم چینلش را سابسکرایب کرده و ویدیوهایش هر روزه میبینند. بسیاری اوقات در مورد دین مبین اسلام صحبت میکنه و بالای قرآن مجید و حضرت محمد صلی الله علیه و سلم و الله متعال گپ های بیهوده و بیجا میزند. بیاین کمی از صحبت‌های شفیع عیار را بشنویم و در ادامه سخنان دکتر صاحب زاکر نایک را در این مورد میشنویم و بعداً قضاوت به دست شما. اینمی دوستای ما که میگن نه نه خدا کنه که همون دوستای ما بشنون، یعنی اینا ما را تحریک میکنن که ما در مورد چیزای مختلف از این وقت اول که آمدن و گیا میگه پای ما را گوش میکدن همیش به می جای نمیرسید، اما در جای رساندن که ما بیایم قرآن را تشریح کنم، برد بگویم که یک غلطی نه، صد غلطی نه، هزار نه که هزارها غلطی دینمی قرآن است و همی منبع تمام اختشاشات فکری ما همی کتاب الهیه. دوستان عزیز، یک جوان هندو که نامش آدیتیا است همی تو یک سوال از دکتر صاحب زاکر نایک کرد و خود را معرفی کرد و بعدن گفت که من شاگرد یکی از دانشگاه هستم. ای جوان هندو میگه که نعوذ بالله خداوند بسیار بیعقل است و بالای هیچ کس رحم نمی کند، به شمول تمام مسلمین جهان. ای جوان بسیار حرفای خود را مؤدبانه صحبت میکنه و در کل اگر نگاه بکنیم بسیار یک سوال بیهوده است که اگر فکر بکنیم تنها دکتر زاکر نایک نه تمام مسلمین را به قهر و غضب می آورد و دکتر صاحب زاکر نایک تمام صحبت های جوان شنید و بسیار به خوبی پاسخش هم داد. دوستان نهایت عزیز، تیم رسا اینفو کوشش داریم که ویدیوهای دکتر صاحب زاکر نایک که به دو زبان است، هم اردو و هم انگلیسی، تمامش به زبان ساده دری به شما تقدیم بکنیم. بیاین سوال ای جوان رو ببینیم که از دکتر صاحب زاکر نایک پرسان میکنه. از آدیتیا و ام دوینگ مای فاینل ایئر انجینیرینگ ان چننی. دو ام ا هندو، آی هاف بین هاوینگ دس کوئسچن اباوت اسلام دات آی وانٹڈ ٹو آسک اینڈ نو بیٹر ا پرسن دن ڈاکٹر زاکر نایک. ای جوان هندو بسیار به چالاکی میگه که سوال را که من میکنم به جز دکتر صاحب زاکر نایک دیگه کس جواب داده نخواهد نیست، چون دکتر صاحب زاکر نایک یک عالم برجسته دینی مبین اسلام است و این سوال ما باید جواب بگوید. سوال اصلی ما ای است که شما میگین در صحبت هایتان که قرآن مجید را خداوند متعال 1400 سال پیش نازل کرده و قبل از قرآن مجید تقریبا 3 کتاب و 1,24,000 پیامبر دیگه هم وجود داشته و شما ای را هم گفتن که قرآن مجید تمامش تکمیل شده و هیچ غلطی در او نیست و ای تا آخر و تا ابدی کتاب باقی میماند. پس خداوند اگر ای گپ میفهمید قبل از قبل، چرا پیش از 3 کتاب دیگه و 1,24,000 پیامبر دیگه باید نازل میکرد؟ و خداوند شما چرا اینقدر مردم آزار داد که 3 کتاب را آفرید و 1,24,000 پیامبر دیگر هم آفرید بر روی کره زمین برای هدایت بشر، بعدن کتاب قرآن مجید را مکمل ساخت و گفت که این کتاب اصلی و اساسی دین مبین اسلام است؟ Times the holy Quran was written 1400 years ago and is considered the most worthy and the latest revelation given by Allah. So I have 2 questions to you. Allah, who knows all, why didn't he give his best of revelation the first time itself to the first of messengers? And why did God take so many times to give his best of knowledge? And my second question which is related to this is, و ای جوان هندو سوال دوم خود را قسم تعریف میکنه، میگه که دکتر صاحب ایره به ما بگو که قبل از قرآن مجید که تقریبا پیش از او هم انسان ها وجود داشت، سرنوشت اونها چگونه میشود؟ چون قبل از اینکه قرآن مجید نازل شود اونها زندگی های خود عزیز دادن و فوت کردند و حالا شما میگین که قرآن مجید یک راهنمای اصلی است و خداوند او را بالای ما آفریده است، پس اونها چگونه میشوند که قبل از نازل شدن قرآن مجید فوت کردند؟ دوستان عزیز، اگر به این دو سوال شخص یا جوان فکر بکنیم، هر دویش یک چیز است و تقریبا شباهت خوبی دارند با هم دیگر. و به پاسخ دادن دکتر صاحب زاکر نایک دم میکروفون استاد شد و گفت که برادر ما بسیار خوب سوال کردند و دو سوال بسیار منطقی کردند. دکتر زاکر نایک در شروع یک مثال داد، گفت اگر یک پسر نزد ما بیاید ما میخوایم دکتر شوم، پس چرا مکتب ابتدایی را بخونه بعدن مکتب را مکمل خلاص کنه و بعدن پانتون بخونه؟ چرا مستقیم در پانزه دکتری در پانتون نشینه؟ وقتی که دکتر صاحب زاکر نایک مثال را داد، تمام حال بسیار متاثر شدند و بسیار متوجه بودند. دکتر صاحب زاکر نایک گفت که اگر پسر ما نزد ما بیاید و با ما بگوید که پدر جان ما میخوایم دکتر شوم، خب اول باید ما بالای از او کار بکنم، با او باید علم مقدماتی را یاد بتم، بعدن مکتب بخوانم بالایش و این که تا که مکتب را خلاص میکند آمادگی باید داشته باشد، باید ذهنش آماده ازی باشد که خوب دکتر خوب شود.
اگر او مکتب را خلاص بکند پس ذهنش آمده آموزش خوبتر و بهتر می باشد. بیایید کمی از سخنان دکتر صاحب ذاکر نایک را بشنویم. That Abba, father, you want me to become a doctor? Why do you would mean nursery, first standard, second standard, then school, then college? Why don't you put me into medical college directly? If I want my son to become a medical doctor, then college, and when he's fit, then he enters a medical college. Similarly, on my... دکتر صاحب ذاکر نایک برای بهتر فهماندن این جوان گفت که دقیقا مثل همین مثال ما، پس او پسر ما است و ما او را میشناسم، خوبتر هم میفهمم، تمام ذهن از او را میتونم بخوانم، چون پدر و مادر همه چیز اولاد خودم میفهمه که پسرش چی میخواهد و چگونه زندگی میکند. پس اگر در این موضوع دقیق شویم، تمام دنیا را و تمام انسان ها را کی خلق کرده، کی پیدا کرده؟ دقیقا که خداوند متعال خلق کرده و خداوند متعال ای را بهتر از ما میفهمد، چون او ما را خلق کرده و میفهمد که چقدر قدرت ذهن ما بالاست. به همین خاطر اول تورات را نازل کرد، باز انجیل، باز زبور و بعدنش قرآن مجید را نازل کرد جهت رهنمایی بشر، تا ای که ذهن ما انسان ها آمده شود و بهتر درک بکنیم و خوبتر یاد بگیریم. It is mentioned in the Quran, in Surah Ra'd, chapter number 13, verse number 13. دکتر صاحب ذاکر نایک میگه که خداوند متعال در قرآن مجید در سوره آل رعد فرموده است به صراحت که ما به هر قبیله یک رهنما فرستادیم و به اونا کتاب را فرستادیم تا ای که اونا رهنمایی شود. اگر ما دقت بکنیم، به جز تورات، زبور، انجیل و قرآن دیگر کتابهایی را هم خداوند جل جلاله نازل کرده. دکتر صاحب ذاکر نایک میگه که خداوند متعال ذهن ما انسانها را خوبتر میفهمد، به خاطری که من قبلا مثال دادم. خداوند متعال چرا قرآن مجید را من حیث اولین کتاب نازل نکرد؟ به خاطری که ذهن انسانها او وقت آماده نبود. نظر به استعداد، نظر به قدرت فهم انسان و نظر به علم انسان، قدم به قدم کتابهای آسمانی را نازل کرد و بعد از یک خداوند متعال یقینش برآورده شد و فاینالی کتاب قرآن مجید را بالای انسانها برای رهنمایی بشر توسط پیامبر بزرگوار نازل کرد تا ای که انسانها از گمراهی دور شوند. اگر در زمان آدم علیه السلام نگاه بکنیم، او وقت اولین کتاب نازل شد که او وقت خداوند متعال می فهمید که عقل انسانها آنقدر بالا نیست و قدرت ذهنشان آنقدر زیاد نیست. به امو خاطر خداوند متعال مرحله به مرحله کتاب های رهنما را به ما فرستاد. The first revelation, Almighty God knew that the human being had to develop. If he would have revealed the Quran at the first time, at the time of Adam, peace be upon him, he knew the human beings won't be able to grasp it. That is the reason in the revelation that came before the Quran, that is the Injil. دوستان نهایت عزیز، تشکر از هر یکتان که تا آخرین لحظات برنامه ما را همراه بودید. نظریات سالمتان را شما هم در کامنت لطفاً بنویسید، ویدیو را لایک کنید و کانال رسائن فرا حتما سابسکرایب کنید. تا دیدار بعد و ویدیوی جالب دیگر ما، خداوند متعال یار و یاور همه ما.